سلام به شما. خیلیاتون خواسته بودین که نگاهی بندازیم به محتوای برنامه ریستارت. امروز میخوایم قسمت 17 رو بررسی کنیم بر اساس متنی که از صحبت‌های سید محمد حسینی پیاده شده. بله، متنی که خب پر از مفاهیم عرفانی و فلسفیه. دقیقاً. هدفمون اینه که نکات اصلیشو بکشیم بیرون، مخصوصاً چیزایی که هولوش وحدت وجود میگه و اینکه چه فرقی میذاره بین دانش سطحی، یعنی همون سواد، و اون چیزی که علم واقعی یا عرفان میدونه. درسته. جالبه که این برنامه خودش رو علمی معرفی میکنه، نه صرفاً عرفانی، و یه تمایز خیلی مشخص میکشه بین سواد که برای پول درآوردنه و علم که لزوماً به درآمد ختم نمیشه. خب پس بزنیم بریم سراغش. اولین مفهوم کلیدی همونطور که گفتیم وحدت وجود هست که از شعر حاتف اصفهانی الهام گرفته شده. منبع این ایده رو چطور باز میکنه؟ ببین، وحدت وجود رو، یعنی اینکه در اصل فقط خدا هست و ما هیچی نیستیم، این رو پیوند میزنه به مفهوم درویش. میگه درویش اونه که مثل سقراط فهمیده که هیچی نمیدونه، میدانم که نمیدانم. جالبه. که وحدت وجودی هستن معمولاً با روحانیت رسمی مشکل دارن. انگار این معیار نزدیکی یا دوری به دیدگاه خود برنامه است. این تقابل درویش و روحانی رسمی نکته مهمی انگار. خب بعد از این یکی از نقدهای خیلی تند برنامه متوجه تقلیده، درسته؟ بله، خیلی شدید. ادعا میکنه که 97% مردم مقلدن. 97%؟ بله، میگه دینشون ارثیه، فقط تکرار میکنن بدون اینکه خودشون به چیزی رسیده باشن و استدلالش اینه که دین واقعی باید یه جوری باشه که هر کسی حتی تنها توی یه جزیره بدون کتاب، بدون آخوند یا کیشیش، یعنی فقط با فکر کردن خودش، دقیقاً از طریق خرد و تفکر بتونه بهش برسه. میگه یه استعداد ذاتی درونی هست. چطور؟ یعنی مثل یه حس شیشمه؟ آره، یه چیزی شبیه اون. حتی تشبیهش میکنه به یه قده که باید فعال بشه. این فعال شدن هم با تفکر و خرد اتفاق میفته، نه با خوندن کتاب یا دنبال روبی از کسی. این ایده دسترسی مستقیم و درونی خب چطور به فهم متون مقدس ربط پیدا میکنه؟ اون بیت حاتف چی بود؟ اون بیت که میگه یار بی پرده از در و دیوار در تجلیست یا اول الابصار. منبع میگه اول الابصار یعنی اونایی که چشم دلشون بازه، بصیرت دارن. پس حقیقت برای همه آشکار نیست؟ نه، برای اونای آشکار میشه که این بصیرت رو دارن. همینو تعمیم میده به قرآن. مثلا میگه این حروف اول سوره ها، الف لام میم و اینها مثل کلیدن. کلید؟ آره، کلیدهایی که اگه نداشته باشیشون، یعنی همون بصیرت رو، خوندن قرآن فایده نداره. حتی میگه ممکنه ضرر هم داشته باشه، مثل داروی اشتباهی. عجب. بله، برای همین میگه قرآن برای متقین هست و متقین رو کیا تعریف میکنه؟ اونایی که به غیب ایمان دارن، یعنی میتونن نادیدنی ها رو ببینن. خب با این تفاسیر منبع یه دسته‌بندی کلی هم از آدم‌ها ارائه میده. اون چی هست؟ آره، میاد آدم‌ها رو 3 دسته میکنه. 3 دسته؟ بله. اول مقلدان که همون اکثریت 97%. خب دوم اهل حکمت و استدلال، یعنی فیلسوفا، متفکرا، کسایی که با عقل و منطق کار میکنن، حالا چه با خدا چه بی خدا. اینا از مقلدا بالاترن ولی خب محدودیت دارن هنوز. و دسته سوم؟ دسته سوم اهل تصوف و عرفانن، اونایی که با همون چشم دل میبینن، به عین الیقین رسیدن. مثالم میزنه؟ آره، کسایی مثل مولوی، عطار، اینها رو میذاره تو این دسته. حالا نکته اینجاست که روحانیون رسمی رو کجای این دسته‌بندی قرار میده؟ خب اینم جالبه. اونها رو صراحتا میگه جزو دسته اولن، مقلدن. یعنی اهل حکمت یا عرفان نمیدونتشون؟ نه، اصلا. معتقده که تغییرات واقعی و عمیق تو دنیا کار دسته دوم و مخصوصاً سومه، نه مقلدا. خب با جنبندی همه اینا، هدف نهایی که برنامه ریستارت دنبال میکنه چی معرفی شده؟ ببین، هدفش رو اینطور میگه که میخواد اندیشه و راه کسایی مثل سقراط، افلاطون، مولوی، حلاج، اینها رو دوباره زنده کنه.
معتقده که اینها حقیقت رو مستقیم میدیدن، ولی خب همون اکثریت مقلد و یه اقلت به قول خودش خائن اینها رو سرکوب کردن یا کشتن. پس یه جورایی انگار ادعای احیاگری داره؟ یه چیزی فراتر، انگار خودش رو یه جور انتقام فکری برای اون جریان میدونه و پیام اصلیش اینه که آقا این درک رایج از دین خیلی سطحیه و ادیان رسمی راه رو گم کردن. بسیار خوب. پس دیدیم که چطور این منبع یه خط خیلی پررنگ میکشه بین دین تقلیدی و ظاهری با عرفان و اون تجربه مستقیم درونی، همون نگاه اول الابصار. دقیقاً. و شاید اینجا این سوال برای شما پیش بیاد که خب اگه این تعاریف رو در نظر بگیریم، چطور میتونیم بفهمیم درک خود ما، باورهای ما چقدرش تقلیده، چقدرش حاصل فکر خودمونه؟ اصلا اون بصیرت درونی که این منبع ازش حرف میزنه، اگه واقعی باشه، داشتنش یا نداشتنش چه تأثیری توی نگاه ما به همه چیز، به دانش، به ایمان، به خودمون میذاره؟ این یه سوال اساسیه دیگه.